تقدیم سلام دوباره میرسیم به بخش بررسی اوضاع کشور با دوست گرامیم تحلیلگر بسیار خوب و شناخته شده وطن آقای وایس ناصری. برای شما سلام تقدیم میکنم ناصری بزرگوار، خوشحال هستیم که بار دیگه شما رو با خود یک جا میبینیم. زنده باشیم، خالص عرض سلام ادب، ان شاء الله با صحت سلامت باشین. جان سپاس از لطف محبت و دعوتتان. غیر از ایرانی ما و خدا ببخشیم هر دوی ما و پیش بیننده ها و دوستای عزیزی که انتظار برنامه وزیر شما را داشتن، باز هم یار زنده و صحبت باقی در خدمت است. تشکر. خب دفته گذشته مشکلات در به اصطلاح نصف و قطع وصل کیبل خود داشتیم که نتونستیم، ولی بازم خوشحال هستیم که بار دیگر مهمان خانه های هموطنان گرامی خود هستیم و طبق معمول از شما دوست داریم بشنویم که چی گفتنی هایی در آغاز برنامه دارین. ما هم چند سوالی را یاد داشت گرفتیم که بازی سوال ها را طرح می کنیم و در همین زمان بیننده گرامی که بخش تلفن ما نداریم امروز که بعض هموطنان ما اگر میخواستن زنگ بزنند که امروز مزدت ما را بپذیرن. بفرمایید ناصیب. از آر سپاس مجدد. خالص هفته که گذشت و در این دو هفته که ما و شما نبودیم، دولت افغانستان جالبتر شده. سازمان ملل متحد که شکل بیطرف اختیار کرده بود در قضیه افغانستان، اکثرا کوشش میکرد که یوناما مخصوصا دفتر نمایندگی، دفتر معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان زیادتر بیطرفانه و با سیمپاتی تا طالب ها حرکت کنه، چون تا دل طالب و دست بیا داشته باشه و اونا را زیاد انتقاد نکنه و نرم و بیسا و گذرا از قضایا بگذره. ولی در گزارش اخیر خود از قتل های عمدی و محاکم های صحرایی و قتل و کشتار و شکنجه سیستماتیک در افغانستان و ما و نابودی مخالفین سیاسی و مخصوصا نظامیان و کسانی که در دولت سابق کار میکرد گزارش شده، به دهها مثال گفته شده و در گزارش تکان دهنده هست که برای بار اول از کابل و دفتر نمایندگی سازمان ملل متحد علنا و صریحا به نقض حقوق بشر، حکومت پلیسی طالب ها، سرکوب، اختناق، انتحار به حساب محو و نابودی مخالفین، کشتارشان و زندان انداختن و شکنجهشان و حتی ناپدید شدنشان گزارش داده که این گزارش بسیار در حد خود ستودنی هست، به خاطر یک گزارش وبمنلی هست، یک گزارش مستند است، یک گزارش از یک مرجع و منبع رسمی ملل متحد و یک سازمان معتبر جهانی است. تا به امروز اگر شما و ما در مطبوعات رسانه های افغانستان در داخل و خارج صدا و فریاد خود کشیدیم، اگر هر کسی افغانا گفت کسی گپشان را نشنید، ولی یک مرجع و منبع بسیار معتبر ملل متحد که نمایندگی همه جهان در افغانستان تقریبا همی یوناما هست، وقتی یوناما از نقض حقوق بشر و از پامال کردن به حساب تمام قوانین و کنوانسیون های بین المللی توسط طالب ها حرف میزنند، مخصوصا از کشتار عمدی، از محاکم های صحرایی، از زندان کشیدن و محو و نابودی و حتی ناپدید شدن مخالفین طالب ها و کارمندان سابق نظامی و ملکی دولت، این خودش یک سند بسیار قوی برای جنایت طالب ها هست. آقای متقی در این هفته که گذشت در همو یک مجلس ساختگی و نمایشی و به حساب بسیار مسخری که طالب ها ایجاد کردن به حساب همو پاسخ و سوال جواب به ملت یا شفافیت و پاسخ دویی دولت به ملت، در حالی که دولت وجود نداره، در حالی که ملت در این ساختار هیچ ارزش نداره، مرجع من و منبع مشروعیت نظام مردم نیست، رای مردم نیست، انتخاب مردم نیست، مردم اصلا هیچ صلاحیت هیچ حرکتی را در حاکمیت و اداری طالب خانه دارند. طالب ها همه چیز به ایتی خود دارند و انحصار کردن قدرت و مردم افغانستان بر طالب هیچ ارزش ندارند هیچ. و این به حساب مزحکه و این درامی را که جور کردن که مسئولین به اصلاح دولت، در حال که حکومت سرپرست نمیتونه دولت خود بگوید،
اینا آمدن و جوابده بودن و به حساب سوال ها رو جواب دادن، سوال های نمایشی و فرمایشی از طرف بعض بیچاره ژورنالیست های خودشان ایجاد کرده بودن. در اونجا آقا گفت که ما در 13 کشور نمایندگی سیاسی داریم و اونا هم در افغانستان دارن و اونا توافق کردن که دیگه مخالفین ما رو کمک نمی کنن و به این ترتیب ما داریم آهسته آهسته همو در توسط منطقه و جهان مقبولیت و مشروعیت پیدا میکنیم. در حالی که آقای متقی حرفا رو وقتی میگه که هیچ کشوری در جهان طالب به رسمیت نمیشناسه و سپردر چند ساختمان بیرو و بیمانا به نام نمایندگی افغانستان در مسکو یا در چین، در ایران، پاکستان به نفع طالب هیچ نبوده نمیتونه. حتی قطری ها به حساب سفارت بر از اینا دادن ولی دفتر سیاسی از اینا هم فعال است و هیچ کشوری به شمول قطر، پاکستان و کشورهای دیگه مانند ایران و روسیه و چین حاضر نیست که امارت اسلامی طالب ها را به رسمیت بشناسه و این یک سیلی محکم بر روی از ایناست. یعنی ناکامترین سکتوری که در میان طالب ها ناکام است همون وزارت خارجه هست که نه پالیسی داره، نه صلاحیت اجرایی داره و نه وعده‌های خود به جهان عملی کرده میتونه و در هر سی دیپلماسی و سیاست طالب ها کاملا ناکام هستند و بنان حکومت و دولتی که سرپرست هست هیچ وقت نمیتونه نمایندگی از مردم کنه. به ضرورت نیست که به مردم اینا جواب بدن به خاطر که مرجع منبع من مشروعیت اینا مردم هم نیست و مردم صلاحیت هم ندارن، نه شورا دارن، نه نمایندگی دارن، نه انتخاب دارن، نه انتقاد کرده میتونن و نه اعتراض کرده میتونن، نه چک بیلانس در دولت طالب وجود داره. بنان این ادعای مسخره آقای متقی که گفت که ما در 13 کشور نمایندگی سیاسی داریم و اونا هم در با ما تماس دارن، این تماس های دیفکتو و شکل عملی این به معنای برسمیت شناختن نیست و این به معنای قانونمند شدن یک دولت در ملل متحد و سازمان های بین المللی نیست. بنان طالب ها در همون نقطه هستن که 2 سال پیش بودن، منفور ملت، منفور جهان و همه اعراض داره از حاکمیت و حکومت یک گروه تروریستی که هیچ پابند هیچ اخلاق سیاسی نیست و متاسفانه وضعیت همین است که بر شما گفتم که ملل متحد هم بالاخره کاسه صبرش لبری شد و هم سکوت شکستان و گفت که حکومت پلیسی و جنایتکار در کابل و قندهار حاکم است که مردم را ترور میکنند. یعنی خلاصه گزارش یافته همی است. جهان سپاس ناصر عزیز. خب متقی گفت که ما نمایندگی داریم و یک دروغی گفت، ولی در حین زمان یک تعداد افغان ها در که در رأس از او فکر میکنم عمر صمد قرار داره سخت به حرکت افتادن، در امریکا هم جلسات داشتن و چندی جلسه داشتن در امریکا، البته پشت درهای بسته، و رفتن به جاکارتا و در جاکارتا هم گفتن که تحت ریاست فاطمه گیلانی است، اما در کل تمامش کوالیت های اعظمی آدم است. اینا سخت تلاش دارن که میگه ما دیگه بدیل نداریم، جهان باید اینمی طالب ها را به رسمیت بشناسه و مردم افغانستان با اونا تعامل کنه. چیست نظر شما؟ خب اینا در هر دوره، در هر رژیم، در هر حکومت و حاکمیت اینا متاسفانه اما نقل از او نظام و حکومت بودن و متاسفانه اینا کلمات تندتر از این را میتونم انتخاب کنم، ولی بخاطر حفظ هم حیثیت برنامه ما و شما اینا متاسفانه از نظر سیاسی و بدترین کلمه را که برای یک سیاستمدار میتونم بگویم، متاسفانه اینا در بر هر کس و در هر مجلس حضور دارن و فقط داد و ستد تجارتی از اینا و سیاسی از اینا همی است که چند به حساب با کدام چی آبروریزی کنن. متاسفانه عمر صمد خودش از نظر شخصیتی، از نظر زندگی شخصیش و از نظر سیاسیش هیچ وقت استقرار فکری نداشته و سطح دانش و سوی یک سکرتریت چار یک سفارت را هم نداشته. متاسفانه بایس سفیر مقررش کردن به خاطر واسطه که پیش دکتر عبدالله داشت و پوینت های بسیار کلانی که پیش دکتر عبدالله داشت. بنان آقای عمر صمد نمایندگی از مردم افغانستان کرده نمیتونه، نمایندگی سیاسی، اخلاقی و دینی و فرهنگی مردم افغانستان نیست عمر صمد و هیچ وقت هم استقرار فکری نداشته و پابند به هیچ نظام سیاسی و هیچ نوع یعنی یک تعهد ملی نیست.
همچنان دیگرایی که شما اگر نام بخواید نمی لسته بگیرین، هم از اینا کسانی بودن که در تمام دوره ها کوشیدن مطرح شوند و استفاده کنند، هم در دوره آقای کرزی و هم در دوره غنی و هم در دوره امروز با طالبا. طالبا یک هوشیاری سیاسی دارن، ما در هفته گذشته هم گفتم، هفته های گذشته، که فریب همین سیاستمدارای چرب زبان و عوام فریب و استفاده جوی دیروز نمیخورن. آقای اصولی هم بر از اینا تسلیم شد، هیچ ارزشی نداشت. آقای زاکروال است یا زاخیلوال است، هم در کابل ماند، آقای فاروق و بردک و حتی امو آقای رحیمی که معاون یا سخنگوی ارشد با مشاور ارشد آقای غنی بود، دوباره رفت به کابل و با متقی و اینا دید، هیچ ارزش نداشت. همچنان رئیس برشنا رفت، یک ویدای پس به عودت کردن، رفتن تسلیم شدن، ولی برای طالب ها اینا رو فقط هم خانه و جای زندگیشان داد و در کابل نگاهشان کرد یا در هر جایی که رفتن، ولی نگذاشت که هیچ کدام از اینا دیگه سر بلند کنن، هسته بسازن. حتی هفته گذشته طالب اعلان کرد که احزاب سیاسی منحل است و هیچ حزب سیاسی در افغانستان اجازه فعالیت ندارد. از ابتدا معلوم بود که در نظام حکومت به نام طالب ها که امارت اسلامی خود را میخواین تعمیل کنن و امیرالمومنین خود، قرائت از اونا فقط حکومت و حاکمیت یک فرد، یک گروه، یک قوم است. بر هیچ ایزی سیاسیون و هیچ از این چکچکی های طالب ها هیچ جایگاه و پایگاهی نیست. اگر اینا فکر میکنن که به طالب کدام بدیل نداره، مثل که مجاهدین بدیل داشت، مثل که حکومت غنی بدیل پیدا کرد، مثل که آقای کرزی بدیل پیدا کرد، مثل که ببرک کارمل یک بدیل داشت، مثل که در بجای ترکی امین یک بدیل بود، در بجای زایرخان داود خان یک بدیل شد، در تحولات سیاسی و چرخش های یک نظام و سیاست و کودتا و غلبه نظامی و یا انتقال مسالمت آمیز قدرت در تمام کشورهای جهان، در خصوص در تاریخ 100 سال افغانستان، بدیل ها همیشه وجود داشته. امان الله خان هم بی بدیل نبود و حبیب الله خان کلکانی هم بدون بدیل نبود، نادر خان هم بدیل خود داشت و همچنان زایر خان، داود خان و تمام رهبران سیاسی که آمدن و رفتن، و جایشان یک کسی آمد و یک نظام آمد و حتی نظام ها تغییر کرد، قانون اساسی تغییر کرد، رنگ بیرق تغییر کرد و شعارها تغییر کرد، ولی در افغانستان این کسانی که شعار میتن که طالب دیگه بدیل نداره، این یک فریب سیاسی و از نظر سطح دانش و سوی سیاسی واقعا یک حرف بسیار بی‌مسئولیت است. ترا از متن و بطن طالب ها در ظرف چند هفته و چند ماه میتونن که یک حرکت جدید ایجاد شود، یک کودتای درونی در میان طالب ها صورت بگیره، بلند بدیل قرار گرفت، بیرق سرخ به بیرق ملی و سیرنگ تبدیل شد، قانون اساسیشان تغییر کرد، نام حزب دموکراتیک به حزب وطن تبدیل شد و نمازهای از رهبران حزب دموکراتیک از ملاهای ممکن از یادتر نماز میخواندن و قال الله و قال رسول میگفتن. این تغییرات به خاطر فشارهای مردم بود. اما الله خان هم ریفرمهای بسیار کلان را در افغانستان آورد، ولی با وقتی با مقاومت مواجه شد، در امون لویجرگیه که قانون حساب اساسی را تصویب کرده بود و ریفرمهای خود اعلان کرده بود، در امون لویجرگیت پس آمد و همه ریفرمهای خود پس گرفت، ولی این فایده نکرد، در آخر بازی بود. بنابراین طالب ها هم هشدار ما برای زینا همی است که بدیل دارند، هم در درون و متن و بطن طالب بدیل وجود دارند، هم در میان جامعه افغانستان همین نفرت ملی که از طالب وجود دارد. زنان امروز هم میمانند به تحصیل برند، دفاتر و دوائر کار برویشان بستند، مدارس و مکاتب بروی زنان بستند. نیم از جامعه آقای عمر صمد بدیل طالب ها هست. چرا وقتی نفرت ملی ایجاد شود، مقاومت ملی ایجاد میشه. از متن و بطن نفرت هاست و به حساب همو رنجش هاست و از متن بطن نارضایتی هاست که مقاومت ها ایجاد میشه. جهاد افغانستان هم یک شبه ایجاد نشد، بر اساس ظلم و ستم و استبداد و انحصار قدرت و تحمیل یک ایدئولوژی حزب دموکراتیک خلق، یک مقاومت سرتاسری ایجاد شد که بالاخره در بستر زمان رشد پیدا کرد و در 14 سال تانست که جهاد ملت افغانستان شود. در کوچه کوچه، در خیابان خیابان، در ولسوالی و در قریه افغانستان
نیروهای مقاومت جهادی شکل گرفت، از تمام اقوام و احزاب و تمام مردم افغانستان. بناهن ای بدیل طالب ها خود با طالب ها هست، به این معنا که طالب با این انحصار قدرت و با این زورگویی و با این حماقت های سیاسی و ملی که انجام میده، بالاخره مقاومت ملت افغانستان تشدید میبخشه و نارضایتی درون صفوف طالب ها خالد سر، اختلافات درونی از اینا باعث فروپاشی از اینا میشه. بدیل طالب در متن بطن طالب وجود داره، مثل که حزب دموکراتیک خلقی را تجربه کرد، مثل که مجاهدین تجربه کرد، مثل که کرزی و غنی تجربه کرد. هر کسی که میگه که طالب بدیل نداره، من نمیگم که رهبران سیاسی دیروز بیان قدرت بگیرن، ولی از متن بطن ملت طالب بدیل ها و ای به حساب تغییر حرکت سیاسی و یا نظام سیاسی شکل میگیره و طالب هیچ نمایندگی از مردم افغانستان نمیکنه و هر کسی که برای طالب سیمپاتی داره و یا هر کسی که برای طالب لابیگری میکنه بریش ملت میخنده، بر روی ملت خود سیلی میزنه، در روی 15 میلیون یا 20 میلیون زنان ازی وطن تف میکنه و به حساب نفرت ایجاد میکنه. بناهن حمایت از طالب و سیمپاتی به طالب و لابیگری به طالب در اندونزیا و در مالزیا یک خیانت ملی هست. دیروز در خدمت عبدالله و هرگ و در خدمت وزارت خارجه قرار داشتید و امروز در خدمت طالب هستید. طالب ها یک چیزی که دارن فساد اخلاقی ندارن و کسانی که با فساد اخلاقی مواجه هستن آقای خالد، اونا در افغانستان جای ندارن. اما در این زمان آقای نصری در این هفته که تیر شد، میبینیم که ملل متحد هم در گزارشات ایراد کرد که وضعیت حقوق بشری در افغانستان رو به وخامت است و باید یک فکر به حال رژیم شود. چند نفر از کارشناسان امریکایی هم به صدا بلند کردن که باید یک کار شود برای نجات مردم افغانستان. در داخل افغانستان شنیدیم که اعلان کردن که ما آماده هستیم که درهای دانشگاه ها را برای خانم ها و زن های افغانستان باز کنیم، منتظر فرمان ملا هیبت الله هستیم. وقتی که درهای دانشگاه برای زن ها باز شود و کار میت کار برشان مساعد شود، مشخص است که درهای مکاتب هم باز میشه برای اینا. در چنین حالت و این حرکت از ای عمر صمد و اینا هم اجریان داره و در همین کانادا و اروپا و اینا لابیگرهای از اینا سخت با مقامات دولت ها در کار هستن که فشار بیارن که یعنی مشروعیت بر از این رژیم داده شده. چی فکر میکنین که بالاخره اگر همونطور که رینا امیری غیر مسئولانه از آدرس زنهای افغانستان اعلان کرد که ما رفتیم به ملاقات، اما تو یک صدای دیگی بلند شد و اینا رو ظرف شاه قرار بده که باید این رژیم چی شد بر رسمیت شناخته شود؟ خالص لابیگری در سطح بسیار پایانی که در این شما اسم گرفتین و به حساب تبصره کردین، این در تغییر پالیسی سیاست جهانی و منافع ملی و منافع امنیتی کشورهای هیچ رول ندارد. اونا بر اساس یک برداشت مشخصی از منافع ملی، منافع امنیتی خود و همچنان به حساب اون استراتژی و پلان‌های کوتاه مدت و دراز مدتی که بر منطقه و افغانستان دارن تصمیم میگیرن که چی کنن. شرایط عینی و زینی امروز در امریکا و کشورهای اروپایی حاضر و آماده به این نیست که احزاب و جریان‌ها و سازمان‌ها و خصوصا دولت مردانی که میخواین بر بار دیگه هم بر به حساب از طرف ملت خود انتخاب شوند، چی در امریکا باشه، چی در آلمان باشه، چی دیگر کشورها باشه، اینا با سرنوشت حزب خود و قدرت سیاسی خود بازی کنن و یک ماجراجویی سیاسی کنن و طالب به رسمیت بشناسن و یا تمایل به طالب نشان بدن. همین عملکرد دیروز طالب ها که در میدان هوایی کابل انجام دادن و مانع سفر دختران با محرم هایشان به دبی شدن به خاطر ادامه تحصیل، این دشمنی با علم، با تحصیل، با کسب علم، این واقعا در سطح تمام کشورهای اسلامی منفور است و این حرکت در مقابل یک کشور غیر اسلامی نیست، بلکه در یک کشور پیشرفته اسلامی که نمونی از پیشرفت و تکنولوژی در
تمام کشورهای اسلامی هست و قدرت بسیار اقتصادی کلان داره. امارات متحده عربی در بسیاری از کشورهای اسلامی و جهان بنان ای یک سلی بود و ایره طالب ها در تمام عرصه ها باختن. بنان هیچ کشوری به شمول حتی پاکستان حاضر نیست که با طالب تعامل نشان بده، او رو به رسمیت بشناسه و یک رای جور کنند که با طالب نزدیک شوند. همین چینی که بسیار منافع کلان استراتژیک اقتصادی سیاسی امنیتی در افغانستان داره، حاضر نیست که امارت اسلامی طالب ها رو به رسمیت بشناسه و با اونها به شکل دیجور و قانونمند کنار بیاین و به نمایندگی از به حساب همپیمانان خود در بریکس یا دیگر کشورها در شورای امنیت سازمان ملل متحد پیشنهاد کنند که در مجموعه عمومی دولت طالبا به رسمیت شناخته شود یا حداقل کرسی افغانستان اگر به طالب داده نشده به کس دیگه هم نتد. یعنی چین امی اقدام به دلیل از این هم میکنه که اعتماد کوچکترین اعتماد به طالب نداره، به فکر طالب، به اندیشه طالب، به بافت و ساخت طالب، به تمایلات طالب، به همکاری با گروه‌های تروریستی و او تهدیدی که از طرف نظام به نام امارات اسلامی منطقه و جهان میکنه هیچ کشور به شمول کشورهای اسلامی و غیر اسلامی نداره. بناهن این لابیگری عمر صمد و عمر صالحم و کسانی که به طالب ها در کابل تسلیم شدن مانند آقای مهدوی و غیره، اینا هیچ ارزش بر جهان نداره، بر پاکستان نداره، به ایران نداره، به روسیه و چین نداره، به امریکا نداره. امریکایی ها بسیار ماهرانه با طالب ها و با سرنوشت مردم افغانستان بازی میکنن، با سرنوشت منطقه بازی میکنن. ایجاد طالب، تمویل تجهیز طالب و به قدرت رساندن طالب یک برنامه امریکا هست، ولی طالب بر حکومت کردن هم ایجاد نکردن و نمیمانن هم که اینا حکومت کنن. امریکا بر بی‌ثبات ساختن منطقه حالت فعلی را استمرار شبه‌حساب به تمدید میکنه و فعالیت میکنه، ولی شما مطمئن باشین که در ایالات متحده امریکا در حوج از این انتخابات جنجالی و بوران بر ابزایی که وجود داره که میان حزب دموکرات و حزب جمهوری خواه و در درون دو حزب هم اختلافات وجود ایجاد شده، بنان در همچون یک انتخابات سرنوشت سازی که در امریکا در تاریخ 250 سال امریکا شاید بی سابقه باشه، در این انتخابات هیچ یک از سیاستمدارانشان یک گفته ایرانی ها غلط نمی کنن، اقدام به حساب موتور ماجراجویانه در ارتباط با تمایل و طالب و شناسایی طالب نمی کنن. این افواهات و تبلیغات است که پیش از انتخابات شاید بایدن حکومت طالب به رسمیت بشناسه. شما مطمئن باشین که تمام جهان، تمام مردم جهان، تمام کشورهای جهان، مخصوصا کشورهایی که به دموکراسی اعتقاد دارن و مردم منبع مشروعیت از سرای میتن، زنان امریکا از اوضای افغانستان خبر دارند. میدیای امریکا هر روز گزارش میدن از حکومت و نظامی که امین لحظه در میدیای ما شما یه نکاس بسیار ضعیف شاید داشته باشه، ولی در جهان یک اقدام دیگه برای سرکوب زنان بود، امین که مانع تعلیم و تحصیل زن در یک کشور خارجی نمیشن. خب در کشور خود شرایط وجود نداره، امنیت وجود نداره، اقتصاد وجود نداره، شرایط ساختارهای نظام اکادمیک وجود نداره، ولی وقتی که بورسی از طرف یک کشور دیگه داده بشه چرا مانع سفر میشه؟ این دشمنی طالب با زنها امو حرکت هایی که برای دفاع از حقوق زنان است در امریکا را فعالتر ساخته و اگر بایدن یا هر شخصیت دیگه بخواهی تمایل به طالب نشان بده با حساب و سرنوشت حزب خود دولت خود بازی میکنه. بنابراین من میگم این تبلیغات که من در جای میبینم میشتم تأسف میکنم که به نفع طالب تبلیغ میشه، ولی واقعیتی است که هیچ کشوری نه در آلمان نه در اروپا و هیچ کشور حاضر نیست حتی در کشورهای اسلامی که به تمایل به طالب نشان بده، سمپاتی نشان بده. حتی در جمهوری اسلامی ایران در روزنامه جمهوری چند روز پیشتر نوشته شده بود که مسئولین ما به ملت ما و به امنیت ملی و منافع ملی ایران خیانت میکنه. همین کلمه خیانت نوشته کرده بودن در این مقاله که ماهیت و هویت طالب نمیشناسن و یا کتمان میکنن. طالب و داعش درو یک سکه هست و برای منافع ایران طالب ها بسیار خطرناک است. با طالب هیچ وقت متعامل کرده نمیتونیم و هر کسی که ایره تبلیغ میکنه از سیاستمداران جمهوری اسلامی به ملت ما خیانت میکنه. و روزنامه جمهوری اسلامی ایران روزنامه رسمی به حساب حاکمان ایران است. بناهن سیاست و پالیسی واقعی در پاکستان، در ایران، در تمام از کشورها خالص نفع طالب ها هست و هیچ کس علاقی نداره که به خاطر نزدیکی با طالب پیش ملت خود به حساب
محکوم شود. هیچ کشوری در جهان، هیچ کشور اسلامی و غیر اسلامی طالب را نمیپذیره و مطمئن باشین که خواب و رویای حکومت و حاکمیت طالبا و به رسمیت شناختنشان در افغانستان یک رویا هست. هیچ وقت هیچ کشور جهان و در شورای امنیت و سازمان ملل متحد شما مطمئن باشین همین برنامه ما ثبت تاریخ و ثبت حافظه مردم ما بگرده که امارت اسلامی طالبا در جهان از طرف جهان به رسمیت شناخته نمیشه. اگه یکی دو کشور به دلیلی که او رو به رسمیت بشناسه مانند دور اولشان در شورای امنیت اینا قدرت ازیر پیدا نمیکنن که داخل حساب امون معامله و بازی شوند که چوکی افغانستان در ملل متحد امارت اسلامی طالب ها به دست بگیره. این رو من چلین میدون. تشکر. خب همتون خودتان گفتین که برنامه بیاد در یوتیوب میمانه و هموطنان ما اگر چنین چیز شد یا نشد ولی ما رو محکمت قضاوت نکنه. ولی متاسف با حال کسایی میخورم که خوب میبینن در کشور چی مگذره ولی با وجود هزو باز هم بر از اینا لابیگری میکنن و پیش حتی پیش دولت هایی که مخصوص پیش همی دولت کانادا ات آمار نفوس حتی میتن به اساس دستبندی هایی که در افغانستان صورت گرفت که پشتون و تاجک و ازبک و هزاره شما باور کنید شرم‌آور است که در اینجا هم با نمو اساس طبقه بندی شده میرن که ما از این قوم هستیم آمدیم، مازی قوم هستیم آمدیم، مازی قوم هستیم که واقعا یک ننگ از تاریخ است. یک تعداد از سیاسیونی که چنین بیشرمانه با عیسیت و آبروی وطن ما بازی میکنند. در اوائلی که طالب آمد عفو میران کردند و بعد از او مسئله کمیسیون به اصطلاح دعوت اینها رو تأسیس کردن که مردم بیای و بعد به افغانستان بیای و هر کسیم که رفتن شما امتو که شما گفتین رفتند و صدایشان بلند نشد که ای که کارهای زیرزمینی دارن یا ای که برشان ارزش قائل نشدن ولی به هر حال صدای از اونا بلند نشد. و دیشب من تصادفی مصاحبه شیرعباس استانکزی میشنیدم در بی بی سی نخیلی در طلوع بود و در اونجا ازش سوال کردن که شما اگر با مخالفینتان که در بیرون هستن باب مذاکره را باز کنین اگر که بیاین بسیار همین باب مذاکره و همه چیز را بسته کرد و گفت که همه چیز تمام شده در افغانستان یک دولت هست اینمی دولت است بیاین در اینمی دولت دیگه ما مذاکره با هیچ کسی نداریم. پس شما به حساب دیگه هیچ مذاکره و چیز با مخالفی نیست هر کس که میخواد بره افغانستان ده باید بره حاکمیت از اینا رو قبول کنه و بیعت کنه بر به اصطلاح همین معنی میتونی گپش من یک قرص چای بخورم خالصه نوش جانتون چون سوالتون بسیار قوی بود و تفسیری طولانی و طویل میخواد ولی وقت برنامه کم است مختصر فشرده باید بگیم که در سیاست پالیسی و قرائت طالب ها از امارت اسلامی و امیرالمومنین حاکمیت و حکومت یک گروه است. در دکترین و در سیاست و پالیسی طالب و در قرائت مذهبی و سیاسی طالب ها حاکمیت و حکومت از آن خداست و در زمین امیرالمومنین نماینده خدا در زمین است که باید به او فرض است و از هر نگاه بر اینمی امیرالمومنین که اینا ادعا میکنند و حکومت و حاکمیت از ای و باید به ای از نظر شرعی فرض است که باید فرض این وار اینا باید بعد از نماز و بعد از خدا و پیغمبر و امیر المومنین خود اینا باید کنند و همه ملت و حتی همه مسلمان های جهان مکلف هستند به باید به امیر المومنین از اینا چون در جهان یک حکومت اسلامی باید ایجاد شود و خلافت اسلامی بناهن در همچون یک قرائت هیچ سیاست و سیاستمدار و حزب و جریان سیاسی دیگر اینا نمیپذیرند. پلورالیسم سیاسی بر طالبها خاتمه یافته است. طالبها بر اساس غلبه نظامی بر اساس اونمو قدرت سیاسی و نظامی را از میله تفنگ به دست آوردن
با انتحار انفجار و کشتار و وحشت و خشونت حاکمیت و حکومت و قرائت خود را تحمیل کردن، بیرق خود را تحمیل کردن. اینمی به حساب دایی طالب بود و هست. در ابتدا هم اینا با هیچ کس کنار نامدن و در بار دوم هم که بر اساس یک معامله و سازش، بر اساس یک دسیسه، طالب ها قدرت سیاسی و نظامی افغانستان را گرفتن. آقای استانکزی میگه که ما مذاکرات از 2007 مخفیانه شروع کردیم. ما از 2007 به حساب تلاش کردیم نمایندگی سیاسی را در قطر ایجاد کنیم، در 2010 کنیم و بالاخره در 2018 و 19 ای کار شد. ولی خود استانکزی که خسرش از مر دوستم بود در 2010 برای من آمد و گفت که بسیار خوشحال هستم، بسیار مسرور هستم که دخترم و نواسای مینا به قطر رسیدن، به دوحه رسیدن. من گفتم چی میگی حفیظی سیب؟ ولی استانکزی به نمایندگی از طالب ها در قطر آمده، اونجا برشان یک دفتر سیاسی ایجاد میکنه، حکومت برای طالب ها داده میشه. وایس جان، من گفتم طالب چطور این گپ میزنی؟ گفت امریکایی ها ایره میخواه. از توسط امریکایی ها با وساطت به حساب پاکستانی ها اینمی کار صورت گرفته و تمام رهبران سیاسی طالب ها به قطر میاد. و ما بسیار خوش هستم که بعد از سالها صدای دختر و نواسای ما از قطر شنیدم. و این در 2000 سال 2000 بود. و یعنی در سال 2000 ما شاهد هستم که خداوند مغفرت کنه فیزیسه و جنت مکان از من دوست بسیار نزدیک و رفیق بسیار صمیمین بود. و شب و روز اگر بگویم با هم یک جا بودیم، بسیار انسان شریف و مسلمان بود، از مجاهدین جمعیت اسلامی بود، با استاد سیاف رفت، نماینده استاد سیاف در آلمان بود و در می شهر و در می محل با ما در دفتر و در خانه و در همه جای یک جا بودیم. و بعد از اینکه در مریضی برش پیدا شد و فرزندش در افغانستان به شهادت رسید و این دچار یک مریضی خراب شد، وصیت کرد که تا لحظه آخر همه کارا رو به دوش تو است. در لحظه که جان می داد فرزندش به ما زنگ زد کاکاویس بیاین که بابیم نام شما رو می گیرم. من رفتم و مو وسایلی که داشت دوباره تکرار کرد. یعنی به اندازه ما قطع حفیظی صاحب که خسر استانکزی میشه نزدیک بودم با فامیل امی حفیظی صاحب بود. و هر صورت استانکزی ایشان راستی واقعا که 2008 و 9 اینا با امریکایی ها در تماس بود و امریکایی ها میخواستن این بازی رو تغییر بتن، قدرت یک وقتی به طالبا بتن و میدان جنگ تغییر بتن، امی مسیر جنگ در افغانستان تغییر بتن که دادن هم. و این قدرت که مثل که آقای مایکل مکال در یک اعتراف اخیر خود در مجلس استماعی مجلس نمایندگان گفت که 7 میلیارد سلاح دست نخورده را دولت بایدن برای طالب ها رها کرده، یک معامله شده، پول امریکا و سلاح امریکا برای طالب ها داده شده، فروخته شده، ما قدرت سیاسی را برشان تحویل دادیم و این را باید جواب بدن. و این افشاگری های آقای میکال یعنی واقعا در تاریخ سپرده میشه، واقعا از درون قصر سفید، از درون سنای امریکا و مجلس نمایندگان و زمامداران امریکا امروز دارن اعتراف میکنن که چی معامله ننگینی را انجام ندادن. بناهن آقای استانکزی راست میگه که ما به هیچ نوع ضرورت به پلورالیسم سیاسی، مشارکت سیاسی، تقسیم قدرت و مشارکت سیاسی نداریم. قدرت از ملی تفنگ گرفتیم، امیرالمومنین ما را بیعت کنند و حزب ما را بپذیرند و همه ملت زیر بیرق حزب ما بیاین و اردوی حزبی و به حساب تنظیمی ما را قبول کنند. طالب یک گروه سیاسی و یک حزب سیاسی و یک جریان سیاسی است با تفکرات مذهبی بسیار شدید. بنابراین اینا مانند حزب دموکراتیک خلق بیرق و ایدئولوژی خود را میخواهند تعمیل کنند و در ایتا و امو صلاحیت از اینا نیست که قدرت سیاسی را تقسیم کنند، هدفش دارند. متاسفانه جریان های ایدئولوژیک و کودتایی و کسانی که بر غلبه نظامی و به حساب امو قدرت سیاسی را به دست می گیرن، شما مطمئن باشین خالصه که اگر در مقابل حزب دموکراتیک مقاومت صورت نمی گرفت، جهاد سرتاسری نمی شد و اونا با شکست مواجه نمی شدن و گورباچوف نمی آمد گلاسنوست پروستروئیکا را اعلان نمی کرد و خروج روسا را، هرگز حزب دموکراتیک حاضر به تقسیم قدرت نمیشد، به مذاکرات ژنو و مذاکرات برای تقسیم قدرت حاضر نمیشد. طالبان هم در مرحله اول کودتای 7 ثور قرار دارند
روزای جشن پیروزی خود سپری میکنن و آقای استانکزی 100% راست میگه که ما به تقسیم قدرت، به مشارکت سیاسی و به پلورالیسم سیاسی ما اعتقاد نداریم. اگر کسی میخواد با ما همکاری کنه اول با ما بیعت کنه، امیرالمومنین ما را به نیست رهبر خود بپذیره و در چوکات امارت اسلامی ما بیاین کار کنند. غیر از او نه احزاب سیاسی، نه جریان‌های سیاسی، نه تفکرات سیاسی قومی و مخالف طالب در افغانستان به حساب اجازه حضور داره، فعالیت داره و حتی حق حیات سیاسی را نداره و قسمی که یوناما میگه حق حیات به حساب انسانی را ندارن و مهم میشن، نابود میشن، ترور میشن و از بین میرن. بنان حکومت پولیسی امو پولپوتی که طالب ایجاد کرده مانند قمرهای سرخ اینا برای تصفیه و برای از بین بردن مخالفین خود و برای تحمیل ایدولوژی خود و تحمیل رهبر و حاکمیت خود میرزمن در چوکات تمام حکومت‌های مستبدی که براتون نام گرفتم، که از کمونیست‌های شوروی گرفته تا کمونیست‌های چین تا قمرهای سرخ تا طالب‌ها تا حزب دموکراتیک خلق، متاسفانه چیزی که وجود و حضور نداره جایگاه ملت است، مردم است، مخالفین سیاسی است، رقبای سیاسی است، پلورالیسم سیاسی، شورای ملی است و تقسیم قدرت است، چک و بیلانس است، انتخابات است و برای یک دوره معین حکومت و حاکمیت به دست گرفتن است و باز از قدرت کنار رفتن است. نخیر نه، برای طالب اینمی تا ابدالابد باید بیرق طالب بلند باشه، حکومت طالب باشه و حاکمیت و حکومت یک قوم و یک حزب باشه، مثل که در شورای امنیت سازمان ملل متحد در امو اطلاعیه و گزارشی که کمیته نظارت بر تحریم های سازمان ملل متحد 3 ماه پیش داد خالص تکان دهنده بود در ماه جون و گفتن که حکومت پشتونی یک قوم در افغانستان حکومت میکنه و پشتونیزم و تفکرات حاکمیت یک قوم از افغانستان و از همه مهمتر که طالب فقط برای تشدید شده آتش قدرتش و به حساب سرکشیش و حاضر نیست که حاضر شده برای تقسیم قدرت و مشارکت و پذیرش خواستهای جهان. تا زمانی که طالب سلی قوی سیاسی نخورد، تا زمانی که مقاومت در مقابل شکل نگیرد، تا زمانی که به حساب مامو در مقابلشان سنگ کلانی از مقاومت و مخالفت مردم ایجاد نشه، مانند حزب دموکراتیک به شکست و اضمحلال مواجه نشه، هرگز طالب ها از این دایی خود که تحمیل ایدئولوژی و حاکمیتشان است و تسلط افغانستان است و محو و نابودی تمام مخالفین سیاسی و از بین بردن تمام هسته‌های مقاومت و تمام سرکوب تمام جریان‌های سیاسی است، از این دست نمی‌کشه. برای طالب فقط یک دایه داره و او تعمیل ایدولوژی و تعمیل حکومت و حاکمیت یک گروه و یک قوم در افغانستان است. خالص آقای استانکزی با تمام مخالفتی که باش دارم صادقانه، سریع، واضح با کلمات شمرده برای ملت پیام را که باید میشنید گفت و گفت که در چوکات حکومت ما و نظام ما نه مشارکت وجود داره، نه پلورالیسم وجود داره، تنها چیزی که وجود داره اطاعت، بیعت و تسلیم شدن است. از همه ملت و سیاسیون خواست بیاید تسلیم شوین، بیعت کنین، ما شما را نمیکشیم، برید سر زمینایتان، باغ جایتان میتیم، شهرکایتان میتیم، خانهایتان میتیم، مانند دیگرایی که آمدن علاگل مجاهد اینا وره، ولی از ما نخواهیم که ما شما را در قدرت سیاسی سهم بدیم به خاطر حکومت و حاکمیت یک گروه و یک قوم است. جهان سپاس نصیب، ممنون شما زنده از وقتتان، از بودنتان و با شما تا هفته آینده انشالله که باز میبینیم، خداحافظی میکنیم. ممنون از شما، سلامت باشین، زنده باشین.